مریم تو چرا اینجا وایسادی؟ آخه نمیدونستم کجا باید برم. حالا سری بیا، مامان داره صدات میزنه. اینو بده به من. ول کن دیگه. بام بیا. آی خدا، پاهم دیگه جون ندارن. آی خیلی خوب، الان ماساژش زانوامو. تو کجا موندی؟ من پایین وایساده بودم. خب معلومه ماما، ما اومده بودیم بالا. حالا این بیچاره از کجا میدونست کدوم واحد بیاد؟ احمد برو دوش بگیر و لباستو عوض کن. باش، چشم. سنا یه چای تازه و دبش درست کن لطفا. عجب گیری افتادم. به چی فکر میکنی؟ به هیچی. بیا اینجا کنار من بشین. به این داری فکر میکنی نه؟ که رویای قصر رو بهت نشون دادیم، اما توی این 4 دیواری قدم گذاشتی. من تو رو با یه عالم آرزو و آرمانا به عنوان عروسم آوردم. ما خیلی زندگی خوبی داشتیم. همه ی راحتی و آسایش برامون فراهم بود. بعدش کار شرکت شوهرمت ورشکست شد. روزای بدبختیمون شروع شد. از عرش به فرش افتادیم. بعد از فوتش که همه چی بدتر شد. روزای نحس شروع شد. آواره خیابونا و کوچه ها شدیم. به داداش واقعیم که بابات میشه. حتی نگفتم که آبجیش تو چه حال و روزیه. فقط به این دلیل، چون اون ناراحت می شد که چطور آبجی عزیزش از بهشت یهویی زمین خورد و افتاد توی جهنم. حالا این جهنمو جلوی مامان بابات بهشت میخوای نشون بدی یا جهنم؟ این تصمیم به عهده خودت دخترم. میدونم با خواستگاری کردنت برای احمد در حقت ظلم کردم. تو اینجا هیچ خدمتکاری نمیتونی پیدا کنی. هیچ آسایش و راحتی نخواهی داشت. میدونم من تو رو فریب دادم مریم. اگه ممکنه منو ببخش. نه عمه، شما اصلا نیازی نیست عذرخواهی بکنید. اینجا دیگه خونه منه و بهشت من اینجاست. حالا برو دخترم، حتما خسته شدی. برو اتاق لباستو عوض کن و بعدش بیا برامون شام درست کن. برو. مریم، من یه تیشرت سرمه‌ای رنگ با خط قرمز داشتم. فکر کنم خونه شما مونده. نمیتونم پیداش کنم.
اینو ببین. این نیست. آره. از کجا پیداش کردی؟ همینجا افتاده بود. ممنون مریم. راستی مریم، تا وقتی من دوش بگیرم میتونی اینو برای من اتو کنی لطفا؟ باشه. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.